It's armed with a new version of the most advanced air-to-air weapon now in operation. موشک فینیکس یا به اصطلاح M54 فینیکس یکی از برجسته ترین و مهمترین سامانه های موشکی هوا به هوا در تاریخ جنگ های هوایی است. این موشک که در دهه 1970 میلادی توسط شرکت هیوز طراحی شد، به عنوان سلاح اصلی جنگنده F-14 تامکت نیروی دریایی ایالات متحده شناخته می شود و در برخی از موفق‌ترین عملیات‌های هوایی آمریکا در دوران جنگ سرد و پس از آن نقش اساسی ایفا کرده. در این ویدیو به طور کامل به بررسی تاریخچه، طراحی، ویژگی‌ها، عملکرد و اثرات این موشک پرداخته خواهد شد. با ما تا انتهای ویدیو همراه باشید. در اوایل دهه 1970 میلادی نیروی دریایی ایالات متحده با یک تهدید بزرگ در برابر ناوگروه‌های خود مواجه بود. در دوران جنگ سرد شوروی‌ها به سرعت در حال گسترش نیروی هوایی خود بودند و سیستم‌های راداری و موشکی پیشرفته‌ای را برای مقابله با ناوگان‌های غربی توسعه می‌دادند. این تهدیدات شامل بمب افکن‌های سنگین، هواپیماهای شناسایی و موشک‌های کروز ضد کشتی بودند که می‌توانستند به راحتی برای حمله به ناوگروه‌های نیروی دریایی ایالات متحده از فاصله‌های بسیار دور به کار گرفته شوند. در این راستا نیروی دریایی ایالات متحده به موشکی با برد بلند و توانایی هدفگیری چندین هدف به طور همزمان نیاز داشت. این نیاز باعث شد که موشک M54 فینیکس طراحی و توسعه یابد. این موشک با بردی بسیار بیشتر از موشک‌های مشابه آن زمان قادر به مقابله با اهداف در فواصل دور بود و می‌توانست به طور همزمان چندین هدف را شناسایی و نابود کند. همچنین یکی از ویژگی‌های مهم این موشک قابلیت شلیک و فراموش کردن فایر اند فورگت آن بود که با آن اجازه می‌داد پس از شلیک به طور خودکار هدف را پیگیری کند. موشک فینیکس به طور خاص برای استفاده در جنگنده F-14 تامکت طراحی شد که ویژگی‌های خاصی برای مقابله با تهدیدات هوایی دوربرد داشت. این جنگنده قادر به حمل و شلیک این موشک در شرایط مختلف جنگی بود و نقش مهمی در استراتژی دفاع هوایی نیروی دریایی ایالات متحده ایفا می‌کرد. طراحی فینیکس شامل ویژگی‌های منحصر به فردی بود که آن را به یکی از پیشرفته‌ترین موشک‌های هوا به هوا در تاریخ جنگ‌های هوایی تبدیل می‌کرد. طول این موشک 4 متر با قطری 38 سانتی متر و وزنی حدود 450 کیلوگرم است. برد عملیاتی این موشک بیش از 190 کیلومتر با سرعت 4 ماخ یعنی معادل 4 برابر سرعت صوت با موتور راکتی سوخت جامد است. این موشک از سیستم هدایت رادار فعال و رادار نیمه فعال بهره میبرد. موشک فینیکس از یک موتور راکتی سوخت جامد استفاده می‌کرد که به آن توانایی دستیابی به سرعت‌های بالا را می‌داد. این سرعت بالا به موشک اجازه می‌داد که به سرعت به اهداف دور دست برسد و قبل از اینکه دشمن فرصتی برای واکنش پیدا کند، هدف را نابود کند. سیستم هدایت آن شامل رادار نیمه فعال برای شلیک اولیه و رادار فعال برای هدایت نهایی به سوی هدف بود. این ترکیب قابلیت‌های ردیابی و دقت شلیک را به طور چشمگیری افزایش می‌داد. موشک M54 فینیکس برای اولین بار در دهه 1980 میلادی وارد خدمت عملیاتی در نیروی دریایی ایالات متحده شد. این موشک با جنگنده F-14 تامکت که خود یکی از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های هوا به هوایی تاریخ بود ترکیب شد و به یکی از سلاح‌های اصلی در حفاظت از ناوگروه‌های نیروی دریایی تبدیل گردید. F-14 با استفاده از سیستم راداری بسیار پیشرفته خود یعنی AWG-9 قادر بود که اهداف را از فاصله‌های بسیار دور شناسایی کند و پس از آن موشک فینیکس را به سوی آنها شلیک نماید. یکی از ویژگی‌های برجسته این موشک قابلیت آن برای حمله به چندین هدف به طور همزمان بود. هر جنگنده F-14 قادر بود که تا 6 هدف مختلف را شناسایی کرده و به طور همزمان به آنها حمله کند. این ویژگی در مبارزات هوایی مدرن بسیار حائز اهمیت بود، زیرا امکان میداد که یک جنگنده قادر به مقابله با تهدیدات مختلف از جهات مختلف را باشد. با این حال عملکرد فینیکس تنها به شلیک موشک‌ها محدود نمی‌شد.
این موشک قادر بود که پس از شلیک به طور خودکار هدف را تعقیب کرده و از موانع مختلف عبور کند، از جمله اهدافی که در حال انجام مانورهای پیچیده بودند. یکی از اولین و معروفترین استفاده‌های عملیاتی موشک فینیکس در جنگ ایران و عراق بود. نیروی هوایی ایران که پیش از انقلاب اسلامی تعداد زیادی جنگنده F-14 و موشک‌های فینیکس از ایالات متحده خریداری کرده بود، در طول جنگ از این موشک‌ها برای مقابله با هواپیماهای عراقی و شوروی استفاده کرد. ایران به طور ویژه از توانایی‌های شلیک موشک فینیکس در برابر هواپیماهای دشمن که در حال فرار بودند بهره برداری کرد. در یکی از عملیات‌های مشهور، جنگنده‌های F-14 ایرانی با استفاده از موشک‌های فینیکس توانستند چندین هواپیمای عراقی که در حال فرار بودند رهگیری و نابود کنند. از آن زمان موشک فینیکس به عنوان یکی از موثرترین سلاح‌های هوا به هوا در جنگ‌های مدرن شناخته شد. موشک فینیکس دارای ویژگی‌های بارزی بود که آن را از سایر موشک‌های هوا به هوا متمایز می‌کرد. فینیکس قادر بود تا اهداف را از فواصل بسیار دور شناسایی و نابود کند. این ویژگی به جنگنده‌های F-14 این امکان را میداد که دشمن را قبل از اینکه بتواند اقدام موثری انجام دهد نابود کند. قابلیت حمله همزمان به 6 هدف مختلف از دیگر ویژگی‌های بارز این موشک بود. استفاده از رادار فعال و نیمه فعال به فینیکس این امکان را میداد که به صورت خودکار و با دقت بالا اهداف مختلف را شناسایی کند. اما توسعه، ساخت و نگهداری این موشک بسیار پرهزینه بود. وزن بالای موشک باعث می شد که جنگنده های F-14 هنگام پرتاب آن کمی از قابلیت های مانورپذیری خود را از دست بدهند. این موشک فقط با جنگنده های F-14 سازگار بود که این مسئله محدود استفاده آن را کاهش میداد. با پایان جنگ سرد و تغییر در تهدیدات هوایی به تدریج موشک فینیکس از خدمت خارج شد. در سال 2004 نیروی دریایی ایالات متحده به طور رسمی استفاده از موشک فینیکس را متوقف کرد و آن را با موشک‌های جدیدتر مثل ایم 120 جایگزین کرد. این موشک‌های جدید به دلیل تکنولوژی‌های پیشرفته و قابلیت‌های بهبود یافته قادر به انجام مأموریت‌های مشابه و بیشتر بودند. با وجود بازنشستگی موشک فینیکس، تأثیر آن بر صنعت دفاعی جهانی همچنان باقی است. این موشک پیشگام تکنولوژی‌هایی بود که به ساخت سامانه‌های موشکی پیشرفته‌تر مانند ایم 120 آمرام و سایر موشک‌های هوا به هوا منجر شد. همچنین توسعه سیستم‌های دفاع هوایی مانند سیستم‌های موشکی راداری و هدایت شونده به شکلی که فینیکس انجام داد مسیر را برای ارتقای سایر سامانه‌ها هموار ساخت. موشک ایم 54 فینیکس نه تنها به عنوان یک سلاح برجسته در تاریخ جنگ‌های هوایی شناخته می‌شود، بلکه به عنوان یک نماد از پیشرفت تکنولوژی‌های نظامی در دوران جنگ سرد باقی مانده است. این موشک با ویژگی‌های پیشرفته‌ای که داشت توانست در شرایط مختلف نبرد هوایی نقش بسیار موثری ایفا کند و تأثیرات زیادی در طراحی و توسعه سامانه‌های دفاع هوایی آینده داشته باشد. اگر به هر نوع ویدیو دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا ما براتون منتشر کنیم. با تشکر از اینکه با ما همراه بودید.